بسم الله الرحمن الرحیم. به جلسه پنجم 0 تا 100 بیماری‌های ورمپستان در گاو شیری خوش آمدید. در جلسه قبلی یه طبقه بندی با هم داشتیم. باکتری‌های مسبب ورمپستان واگیردار و باکتری‌های مسبب محیطی ورمپستان‌های محیطی رو با هم طبقه بندی کردیم. یک سری باکتری‌ها رو ذکر کردیم. یکی از اون باکتری‌های مسبب ورمپستان واگیردار یا کانتیجس ماستایتیس باکتری استافیلوکوکوس اوروئوس هستش. در این جلسه میریم با هم در مورد استاف اوروئوس یه صحبتایی با هم داشته باشیم و امیدوارم که جلسه قبلی رو حتما دیده باشید تا ادامه این ویدیو رو با هم پیش ببریم. در این جلسه یکی از باکتری‌های مسبب ورمپستان مصری یا کانتیجس ماستایتیس رو خدمت شما عرض می‌کنم. استافیلوکوکوس اوروئوس یه عامل بیماریزای موذی هستش که توی گله‌های ما کنترل اون بسیار سخت و دشواره. فلور طبیعیه که روی لوزه، واژن و پوست سرپستانک هست و نحوه نفوذ این باکتری از طریق زخم‌های سرپستانک و مجرای سرپستانک است. یعنی در گله‌هایی که بهداشت ضعیفی دارن و یا اینکه آسیب‌ها و تروماهایی که به سرپستانک‌های گاو ما وارد میشه و ایجاد زخم و خراشیدگی پوست پستان میشه، این باکتری‌ها خیلی راحت نفوذ پیدا میکنن، تکثیر پیدا میکنن و سبب ورمپستان استاف اوروئوس در گله میشن. این باکتری هر سه حالت، یادتون میاد تو جلسات قبلی ما یک سری طبقه بندی کردیم در مورد علائم درمانگاهی که توی گله ما یا توی فارم ما در گاو ما اتفاق میفته به سه حالت مزمن، تحت بالینی و بالینی یا کرونیک و یا ساب کلینیکال که همون تحت بالینی هستش و یا بالینی یا کلینیکال ماستایتیس تقسیم بندی کردیم و اونجا یک سری توضیحاتی رو گفتیم. اگر هنوز ندیدید جلسه 3 و 4 رو حتما ببینید که کاملا متوجه این تقسیم بندی رو با هم اونجا مرور کردیم. خب در حالت بالینی یا کلینیکال ماستایتیس سه حالت دیگه هم در این فرم باکتری ایجاد میکنه توی گله ما که تحت حاد هستش، یا ساب اکیوت کلینیکال ماستایتیس و یا اکیوت کلینیکال ماستایتیس و یا حالت پارا اکیوت کلینیکال ماستایتیس که همون گانگرن یا پانگاریایی که اکثر ما معمولا توی گله ها دیدیم، همون بافت پستانی که سیاه رنگ میشه و بیشتر در گاوها و تنیسه های جوان تازه‌زا اتفاق میفته که معمولا منجر به حذف دام ما خواهد بود. در مورد این بیماری بعداً توضیحات کامل تو جلسه بعدی خواهم داد. خب یه نکته خیلی کاربردی کلینیکال میخوام تو این جلسه خدمت شما بگم. دامداری های این رو ما داریم متاسفانه. گاوهایی که شیر ورمی دارند و تحت درمان هستند، خب میدونید اینها یا با وسیله دستگاه پاستوریزاتور باید پاستوریزه بشن و یا دور ریخته بشن. شیر گاوهای ورمی رو به هیچ وجه به گوساله ها ندید، ولی متاسفانه در بعضی از دامداری ها حالا به هر دلیل مسئله اقتصادی و یا مشکلات دیگه‌ای که نمیتونن دستگاه پاستوریزاتور داشته باشن و این شیر رو دور نمیریزن و شیر گاوهای ورمی که درگیر استاف اوروئوس هستش رو به گوساله ها میدن. استاف اوروئوس تو دهن گوساله ها کلونیزه میشه، تکثیر پیدا میکنه. اگر این گوساله ها سرپستانک گوساله های دیگر رو بلیسن و بمکن، باعث انتقال میکروب از دهان به سرپستانک گوساله های دیگه میشن و این گوساله ها وقتی تلیسه میشن، بزرگ میشن، زایمان که میکنن، معمولا یا پستان درگیر استاف اوروئوس پارا اکیوت کلینیکال استاف اوروئوس هستش، ماستایتیس هستش، یا بانگاریا میشن یا متاسفانه سرپستانک های کوری خواهند داشت که
متاسفانه نمیتونیم بدوشیمشون یا اصلا شیری ندارن و این سرپستانک های کور میدونید 1 یا 2 کارتی وقتی کور باشه ارزش این گاو 1/4 یا 1/2 این گاو از بین میره و گاوی که 2 تا پستان نداره و نمیتونه شیر بده که ارزش اقتصادی و نگهداری در گله نخواهد داشت. خب اینو تو ذهنتون باشه. پس شیر گاوهای ورمی رو ترجیحاً به گوساله هامون ندیم به این دلیل. خب میریم در ادامه در مورد استافیلوکوکال ماستایتیس خدمت شما یه توضیحات میدم که عرض کردم که این بیماری عاملش استافیلوکوکوس اوروئوس هستش که باکتری کوکسی گرم مثبت هستش که هوازی یا بی‌هوازی اختیاریه. این نکته بگم خدمت شما، فرم حاد این بیماری که عرض کردم خدمت شما که همون قانباریا یا گانگرینوز هستش بیشتر در گاوهای جوان و در حین زایمان یا تو 1 ماه اولیه بعد از زایمان اتفاق میفته و بیشتر در گاوهای جوان ما این مشکل رو داریم، یعنی در تلیسه ها. خب چرا در گاوهای مسن کمتر داریم؟ به دلیل آنتیکور بر ضد توکسین آلفایی که در خونشون وجود داره. معمولا این علائم به صورت پارااکیوت یا فوق حاد کمتر ظاهر میشه. خب راه‌های انتقال بیماری عرض کردم خدمت شما این باکتری استافوروئوس یک باکتری که تو طبقه بندی که با هم داشتیم جزو باکتری هایی هستن که مصری هستن و راه‌های انتقالشون از طریق شیر مترشحه‌ای که از کارتیه عفونی صورت میگیره. یعنی وقتی یه گاوی که درگیر باشه شیر خارج شده از این پستان میتونه از طریق وسایل شیردوش که آلوده شوم میکنه و یا از طریق دست آلوده افراد شیردوش به گاوهای سالم دیگه ما منتقل بشه. خب بیماریزایی این استافوروئوس یا استافیلوکوکال ماستایتیس عفونت معمولا در اوائل دوره شیرباری اتفاق میفته. یعنی گاو وقتی زایمان میکنه درگیره و یا اینکه 1-2 هفته بعد از زایمان علائم نشون میده. خب که اغلب منجر به فرم‌های مختلفی هستش که خدمت شما توضیح دادم. فرم فوق حاده که قانباریا هستش که ناشی از توکسین آلفا است. توکسین آلفا چیه؟ یک سمیه که از طریق این باکتری ترشح میشه به دیواره جداره عروق پستانی آسیب میرسونه، اونها رو از بین میبره و انقباضات عروقی رو سبب میشه که نکروز بافت پستانی یا بافت‌های مجاور اون عروق صورت میگیره به دلیلی که خون رسانی و اکسیژن رسانی از بین میره و یا کاهش پیدا میکنه. بافت پستان سرد میشه. عرض کردیم خدمت شما تو جلسات قبلی یکی از علائم ورم پستان گرم شدن بافت غده پستانی و یا قرمز و ملتهب شدن اون بافت هستش. ولی در این حالت بافت پستان کاملا سرد میشه به دلیل انقباضات عروقی که داره. بافت پستان سیاه میشه، آبی و کبود میشه و این حالت علامت اختصاصی استافوروئوس هستش. البته تو پرانتز هم بگم که بعضی از دوستان به من ایراد نگیرن، یک سری باکتری های دیگری هم هستند که این حالت رو ایجاد میکنن که به صورت تشخیص تفریقی من تو جلسات بعدی توضیح خواهم داد. عفونت معمولا در اواخر دوره شیرباری و خشکی معمولا دیگه فوق حاد و حاد ما نداریم، بیشتر اشکال مزمن یا تحت حاد اتفاق میفته. در حالت مزمن دیگه ما تب و علائم درمانگاهی آنچنانی نداریم و گاو ما بی اشتها، دیپرس، افسرده نیست که این علائم رو من اگر اجازه بدید تو جلسه بعدی کاملا در اون بساط یه توضیحات کاملا مفصل خواهم داشت که متوجه بشید. در حالت مزمن آماس و التهاب بافت پستانی ما کمتر داریم، سوماتیک سلکانتا اون معمولا بالا میره ولی شیر معمولا صاف هستش و مشکل خاصی نداره. در حالت حاد یا تحت حاد معمولا آماس غده رو داریم، لخته‌های فیبرینی داریم و تو حالت حاد معمولا تب داریم که با حالت مزمن و فوق حاد باید تفکیک داده بشه. و تا اینجا تو این جلسه خدمتتون عرض کردم که یک سری توضیحات مختصر در مورد استافیلوکوکال ماستایتیس عرض کردم
اجازه بدید در جلسه بعدی کامل در مورد علائم درمانگاهی، علائم اختصاصی، پیشگیری، کنترل، درمان بیماری استافیلوکوکال ماستایتیس توضیح خواهم داد در جلسه بعدی. با من باشید به امید اینکه هیچ نکته مبهمی در استافیلوکوکال اوروئوس توی گله ما مونده نباشه. اگه احیانا هم سوالی تو ذهنتون باشه بر من کامنت کنید، تو جلسه بعدی جواب خواهم داد. موفق باشید.